سلام، این یک ویدیو یوتیوب نیست، یه تجربه شخصیه. من مهرادم، خیلی خوش اومدید به کانال مهراد یار. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. سلام. همونجوری که از تایتل ویدیو مشاهده کردید، یکی دیگه از روش هایی که درست کردم و به درد خودم میخورد و میخوام به طور خیلی ساده به شما بگم تا حداقل بتونه به شما هم کمک کنه تا کمی از اون فیلترهای ذهنیتون برداشته بشه و خودتون رو یه فرد آزادی بدونید. خب همه ما میخوایم از این زندان ذهنمون آزاد بشیم. ذهن یه کاری با ما میکنه، یه بلایی سر ما میاره، میتونه یه جوری ما رو زندانی بکنه که هیچ لذتی از زندگیمون نبریم. و اگر ما بتونیم غلبه بکنیم بهش، بتونیم ذهنمون رو کنترل بکنیم، از خیلی‌ها جلوتریم. خب ما دوچار شخصیت‌های چندگانه و فیک هستیم. خود من قدیم با پدر مادری یه جوری باید رفتار میکردم چون باید خودم رو تطابق میدادم با چیزهایی که مد نظر و معیار اونهاست. با دوستام همینطور، با همکارانم، با کسای دیگه، دوستای دور و نزدیکم. و این چندگانگی توی من حس مقایسه رو به وجود می آورد. یعنی مغز من میگفت، داشت مقایسه میکرد، میگفت حتی جربوزه اینو نداری که یه شخصیت و کاراکتری برای خودت داشته باشی. فیکی، با نقابی، هر جا هر چی بشه همون جوری هست. این بک‌گراند دلیل داره گذاشتم من همه چیزو با تصویرسازی تونستم به مغزم بقبولونم، چون ما باید به راحت ترین روش و به شفاف ترین روش با مغزمون صحبت کنیم. اگر مغز چیزی بهش بگیم که نتونه به ساده ترین مدل، جوری که انرژی ازش مصرف نشه، مثل یه داستان شبیه سازی شده، اگر بتونیم خیلی از چیزا رو بهش بگیم، میتونه یه ذره با ما بیشتر راه بیاد. اینم به خاطر همین گذاشتم. خب پس ما میخوایم این فیلترها رو از خودمون برداریم، بیاید شبیه سازی بکنیم زندگی رو مثل این رودخونه. و شما با یک قایق دارید توی این آب آروم رد میشید. هوای خیلی خوبیه، بوی گل و گیاه میاد، آهو میبینید، پرنده میبینید، خیلی آرومه، خیلی زیباست، اصلا زندگی رویاییه. ولی برای 5 دقیقه میرید جلوتر، میبینید یه سری توربینا توی آب کاشته شده و داره یه موجای خیلی عظیمی رو درست میکنه و تموم میشه اون دوران خوش. بالا پایین میپرید، سفت قایق رو میگیرید. چرا اصلا این اتفاق افتاد؟ چی شد؟ حالا ما فکر کنید کسی هستیم که داریم این ویدیوها رو میبینیم، میتونیم توی اون شرایط بحرانی که زندگی هر روزمون هست، میگم زندگی نرمال اینه که بتونیم کنترل به ذهنمون داشته باشیم و اون موجها، تروماها و چیزهایی هستن، فیلترهایی هستن که به مغزمون مسلطن. ما باید به اون برسیم، باید این توربینا رو برداریم، نه که بیایم چیز جدید یاد بگیریم، رودخونه جدیدتر بریم توی رودخونه جدید. ما باید اینا رو برداریم. خب ما میتونیم اونجا کنترل کنیم خودمون و مدیریت بحران داریم. نگاه میکنیم اصلا چجوری داره اینا کار میکنه، این توربینا چیه، منبع تغذیه چیه. میبینیم یه سری سیما داره که رفته ته رودخونه، جایی که داشتیم میومدیم ازش، خیلی هم دوره. شما موقعی که به خودسازی عمیقی برسید، موقعی که بتونید به ذهنتون کنترل داشته باشید، واقعا دارم میگم حسی که داره مثل همینه که دارم میگم، چیزی که برای خودم به وجود اومد. من چیز غیر از این که خودم تجربه کرده باشم اون نمیگم. 2 تا میشید، یعنی واقعا 2 تا روح توی بدن میشید. موقعی که این بدنتون مهراد دوم که به حالت روحه، اون مهراد توی قایق داره با زندگیش دست و پنجه نرم میکنه، هیچ لذتی نمیتونه از زندگیش ببره، اون مهراد میره عقب، میره ببینین چیه این داستان، انرژی مصرف کنم ببینم شاید بتونم سیم برقشو بکشم، این موجا رو دیگه درست نکنم. میرید جلو، میبینید بله یه بچه است پشتش به ماه و داره گریه میکنه که از سر سرماه، از سر گشنگیه، از سر طرد شدگیه.
میرید جلو، این کیه این؟ دستتون رو میزنید به شونش، چهرهشو که برمیگردونه ببینید خودتونید، بچگی خودتون. دیده و اون انرژی که داره به سیم میده از طریق همون گریه هاست. یعنی هر چقدر این گریه میکنه اون توربینای جلو بیشتر داره شارژ میشه. دیدی که یک بچه 8 ساله به یک موضوعی داره با دید فردی که 38 سالشه خیلی فرق میکنه. ما زندگی رو جوری نگاه میکنیم توی ذهنمون، یعنی ثبت شده، و خیلی از اتفاقای بد از دید همون بچه 8 ساله داریم نگاه میکنیم. ما هر چقدر نتونسته باشیم الان به خودیاری برسیم، بازم بالغتر از یه فرد 8 ساله ایم. ولی اون بچه هنوز داره توی مقایسه هایی که شده، موقع هایی که نیاز به حمایت خودتون داشته، پدر و مادر، دوست، خودتون، هیچی نبوده و اون واسهش این دیگه موند. یعنی همونجا استاپ میشه. شما میرید جلو ولی اون اونجا استاپ میشه و اون جلو پدرتون رو در میاره. باهاش صحبت میکنید جوری که با بچه صحبت میکنید دیگه. اول آشنایی میدید، میگید میدونم، یعنی همدردی میکنید با یک فردی که دچار یک بحرانیه. نمیگید خب گریه نکن، میگید چقدر بده که این اتفاق واسه تو افتاده. با خودتون حرف میزنید، سعی میکنید تروماهای گذشته‌تون حل کنید. ببینید تروما به شدت چیز دردناکیه، مثل در رفتن قولنجه، استخونه، در رفتن استخون نه قولنج. چه دردی داره، ولی شما برای ادامه اون مسیر نیاز دارید تا این استخون رو جا بندازید و برید جلو، چون تا آخرین مسیر زهرتون میشه. اصلا نمیتونید الان 30 ساله مسیر رو اومدید، هنوز 70 سال دیگه دارید. اگر 100 سال به امید خدا زنده باشید 70 سال دیگه جلوتون دارید. پس میارزه که با این تروماها روبرو بشید و زندگی رو کم کم واسه خودتون راحت تر کنید. هیچ اتفاقی نمیافته شما اگر تروماهاتون رو درست کنید توی کوتاه مدت. اینم از من زیاد میشنوید، توی کوتاه مدت چیزی جواب نمیده. دنبال چیز فرمول و عصای جادویی نباشید. و اتفاقا توی ویدیو قبل گفتم هر چیزی که انجام میدید مثل دونه کاشتنه، یعنی نیاز به مراقبت داره. شما اگر با اون بچه صحبت میکنید، بچه‌ای که 30 ساله داره گریه میکنه نمیاد با صحبتشو، میاد گریهش رو قطع میکنه، ولی نیاز داره چند سال حداقل یه همراه داشته باشه که اون چیزا یادش بره. سیما پس به شما نمیده، میگه من برق رو قطع کردم، توربینا رو قطع کردم، میتونیم با هم بریم جلوی، یه ذره لذت ببرید. این کجا باید زنگش توی گوشمون بزنه؟ موقعی که واسهتونم اتفاق افتاده، میگید من دارم دوران تراپیمو میگذرونم، دارم خودسازی میکنم، میرید جلوی، یه اتفاقی میفته توی زندگیتون، یه شرایطی واسهتون اتفاق میفته، همه چی میرزه به هم. پس شما اصولی میگه مراقبت بیشتری دارید. شما اونجاست که اگر با مشکلی مواجه شدید، مثلا 8 سالتون یه جا مقایسه شده، اگر توی 38 سالگی دوباره مقایسه بشه و دوباره همون افکار رو داشته باشه، میگه این همونه، با هم زارزار گریه میکنید. شما یه توربینی میسازید برای مهراد 10 سال بعدتون. پس باید اونجا یه کار متفاوت رو بکنید. بگید خب با خودتون بگید خب مقایسه شدم، من خودم ارزش خودم رو میدونم، مقایسه بشم اصلا واسه مهم نیست. میگه آها این تغییر کرده، پس منم دیگه گریه نمیکنم، یه ساپورتر دارم، یه سرپرست دارم. ما خیلی تنهاییم بعضی موقع، خیلی تنهایی و نیاز داریم خودمون این تنهایی رو بتونیم برای خودمون جبران بکنیم. اینطوری میتونید یه ذره از این منظره حداقل لذت ببرید. طرف میاد میگه صبح باید شکرگزاری بکنید، من دارم بالا و پایین میرم توی این زندگی، پدر منو این موجا در آورده، نمیتونم اونجا ببینم بچه گل زیبایی، چه بچه شکرگزاری میکنم بابت این گل. باید ذهن آرومی داشته باشم. ماها ذهن آرومی نداریم که نمیتونیم خلاقیت بدیم. ما درگیر هزاران مسئله روزانه هستیم. نمیتونم فکر کنم، نمیتونم ایده بدم، نمیتونم خلاقیت داشته باشم، نمیتونم ناجی زندگیم باشم. آروم میشه یه ذره میگم خیلی فکر میکنم اون موقع دارم با زندگیم چی کار میکنم. اینکه چه جوری ما میتونیم حالا ترومامون، میگم همه چی رو من نمیتونم توی ویدیو بگم، ولی قدم به قدم اینا اگر شما مرتب گوش بکنید میبینید بعد چند وقت داره خیلی واسهتون متفاوت میشید، زندگی رو جور دیگه میبینید. ما به چیز جدید و اطلاعات جدیدی نیاز نداریم، ما باید اون اطلاعات سمی و گذشته هایی که
رد شدیم ازش، بعد اونا رو حذف کنیم، ناخودآگاه زندگی رو جور دیگه میبینیم. مرسی که تا اینجای ویدیو دیدید. امیدوارم هر روز یک قدم به دوست داشتن خودتون نزدیک بشید. خدا. It's cool, man. Got beer bottles on. Life is good.